بریم دنبال نامبر فانکشن ها. توی اینجا ما 3 تا فانکشن رو با هم دیگه میبینیم، مینیمم، ماکسیموم، دیویژن، که ببینیم هر کدوم از اینا چه کارایی داره. بهتر بدونید که توی بخش شیت ها نیو کلکیولیتد فیلد از کجا آورده میشه و ساخته میشه. میرم وارد شیت میشم، از بخش سرچ، بخش فیلتر و دیتا ویو بگذریم، میرسیم به یک فلش رو به پایین که میزنی یک منوی کشویی براتون باز میکنه که اولین گزینه‌اش میشه Create Calculated Field. من اولیش رو میذارم مین و از فانکشن مین استفاده میکنم چون عددیه، فانکشنمون عددیه، باید حتما عدد وارد بشه. اوکی میکنم. مینیموم هم تقریبا 44 سنت باید باشه، درسته. ماکسیموم چطور؟ ماکسیموم رو هم ما میایم اینجا دوباره همین مسیر رو میریم و میذاریم روی ماکس، اسمش رو میذاریم ماکس و از فانکشن ماکس استفاده میکنم، ماکسیموم، و سیت رو بهش میدم. کاملا درست. اوکی میکنم. تقریبا $22,000 باید باشه. فانکشنم ماکسیموم فروشم $22,000 رو باید بهم برگردونه. بله. و دوباره همین مسیر رو میریم برای ساخت فانکشن دیویژن. خب من اولش رو میذارم دی وی و خب پایینم از همین استفاده میکنیم. دیویژن. توی دیویژن کارش چیه؟ میاد تقسیم یه عدد به یه عدد رو میده، خارج قسمت صحیح رو بهتون برمیگردون. خودش اینجا زده 11.25. مثلا اگر من بزنم 10.3 باید 3 تا که میشه 9 تا رو به من برگردونه، یعنی عدد 3 رو به من برگردونه و من اینجا اوکی میکنم. وقتی میایم اینجا ازش استفاده میکنیم عدد 30 رو به من برمیگردونه. بله، بریم تو دیتا سورس نگاه کنیم. آخرین فیلدی که ساختیم دیویژن، دیویژن ببینید 1194 تا 3 داره تکرار میکنه که مجموعش میشه این عدد. شما اینجا میتونید بیاید این رو به حالت اتریبیوت که در بیارید، میبینید عدد 3 رو بهتون برمیگردونه. نگاه کنید، اتریبیوت که میگیرید عدد 3 رو بهتون برمیگردونه. پس این 3 تا فانکشن رو داشته باشید. شما هر فانکشن دیگه خواستید که تو بخش نامبر فانکشن ها هستن استفاده بکنید، تو سایت tableau.com میتونید داکیومنت یا سرچ بکنید تابلو فانکشن، داکیومنت های خود تابلو رو از سایت اصلیش میتونید دانلود بکنید یا ببینید چجوری میتونید ازش استفاده بکنید. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.